تا توی توهم به سر میبری. چون این رابطه‌ای که شما دارید فقط بر پایه یه چیزیه و اونم اجباره. فقط میخوام بهت بگم توی این اجبار بهش حق اختیار نده. چون اگه به خاطر تو دستم روی یکی دیگه بلند میشه، پس روی اونم بلند میشه. قهوه‌تو بخور. میبینمت. داداش کجا بودی؟ همسرتو تنها گذاشته بودی. این سوال منم باید بپرسم که چرا رومیو تنها گذاشتی و خودت بیرون اومدی؟ در این بهم تیکه میندازین.